سلام بر تنها پسر خداوند، استاد غایی، نور جهانها، پادشاه پادشاهان پادشاهان پادشاهان. استاد واقعی از همه موجودات در همه زمانها حمایت می کند. در سال 2001 11 سال قبل از دریافت بزرگترین برکت و شانس زندگیم، جواهر تشرف، من متد دیگری را ممارست می کردم. یک بار تصمیم گرفتم با تمرکز دقیق بر تنفس مدیتیشن کنم. چند لحظه بعد مکاشفه‌ای در درونم داشتم. دیدم که ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام در حال ساختن خانه کعبه هستند. من بر روی بلوک‌های آن پا گذاشتم و با یک جهش به سمت بالا رفتم. همینطور با هر جهش مسافت بسیار زیادی به سمت آسمان بالا می رفتم تا اینکه یک لحظه خودم را دیدم که ایستادم و در پشت سرم چشم بسیار بزرگی بود و من به اندازه مردمک آن بودم. در کنارم سمت چپ پیامبر اسلام محمد صلی الله علیه و سلم ایستاده بودند و در سمت راستم نوزاد طلایی بزرگی بود. پایین را نگاه کردم، رودخانه نیل بود. صدایی در آن پایین با اشاره به رودخانه به من گفت این است خدای تو. آن صدا به نظرم بسیار حقیر آمد و من با تمام وجودم از درون چنین چیزی پاسخ دادم: خدای من قادر مطلق است و بسیار متعالی تر از آن چیزی است که تو میگویی. و ناگهان از آن حالت خارج شدم. بعد از آن در بیشتر مراقبه هایم آن نوزاد طلایی را می دیدم و در جستجو بودم که نوزاد طلایی چه کسی است و یا چه پیامی دارد، تا اینکه در سال 2012 متشرف شدم. در یک مراسم تشرف از یکی از مسنجرهای گرانقدر کوانیین در مورد آن نوزاد طلایی پرسیدم و او گفت خودت میدانی. اما ذهنم قادر به دانستن نبود تا اینکه از درون از شما پرسیدم که به من بگویید آن نوزاد طلایی چه کسی هست. حدود یک هفته بعد در حال شنیدن پیام شما به تاریخ 6 آگوست 2024 از سوپریم مستر تیوی بودم و زمانی که شما در حال توصیف زمان تولد مبارک خود بودید، اشک از چشمانم جاری بود. سالها قبل از تشرف من در اکثر مراقبه هایم شما را می دیدم و در جستجوی وجود متعالی استاد بودم، در حالی که شما با من بودید در تمام لحظات. بعد از شنیدن پیام شما حس کردم زمان تعریف کردن این مکاشفه درونی می باشد، در تایید اینکه استاد واقعی همه موجودات را در همه زمانها حمایت می کند. سپاسگزارم که به من برکت دادید تا شما را بشناسم و متشرف شوم. دوستتان دارم با همه وجودم. استاد غایی، بمانید برای همیشه. از خداوند قادر مطلق می خواهم که آرزوهایتان را برای زمین تحقق بخشد تا لبخند شادی شما بر روی زمین جاودانه شود. از اعضای تیم سوپریم مستر تیوی سپاسگزارم که صادقانه برای جهانی وگان تلاش می کنند. من از نجات یافتگان به خاطر تلاش تیم سوپریم مستر تیوی هستم. تا ابد بر شما برکت باد. استاد واقعی همیشه از همه حمایت می کند و باران عشق است که بر همه موجودات می بارد. انوشه از ایران. Genuine Anushi, thank you for your lovely hotline. Master shares a kind message with you. Intuitive Anushi, it's good that you personally experienced it yourself. The true master does indeed support all beings at all times, though mostly they are unaware of it or even reject it, for they do not understand well. It is clear from your words that you understand the preciousness of the initiation you have received. Treasure every moment you get to spend in Kuan Yin meditation as if it were the first and last time you had the chance to experience the truth. This
is the kind of attitude that leads to quick progress on the path. Your heart must yearn for God more than anything else. Then everything is yours. This is the paradox of life. He who lets go of everything has everything, and he who clings to everything has nothing. May you and the expressive Iranian people experience the light of Allah within, sending you so much love and blessing. There is no humane way to use animals for consumption and their parts. Jill Robinson, MBE, Vegan.